شمشاد جمشید هستم، ساکن شهر کلاب، همزمان آموزگار دانشگاه دولتی کلاب به نام ابو عبدالله رودکی. قبلا هم باید ذکر کرد که خلق تاجیک از قدیم الایام همچون خلق فرهنگ دوست، اتفاق و در همبستگی معلوم و مشهور است و در دوره های طولانی، مخصوصا در دوره استقلالیت، این شکوه و شهامت وطنداری و وطن پرستی ملت تاجیک بارها اثبات شده است که ما در این شرایط باز هم مهیا و برای خلق تاجیک یک دوره رشد نیروی ذهنی جوانان کار و فعالیت داریم. باید قید کرد که در سالهای 90 یک چند گروه پیدا شدند که میخواستند حیات سیاسی و فرهنگی ملت تاجیک را برباد دهند و خاصتا با شهروندان کشور ما در میان شهروندان کشور ما یک جنگ تحمیلی را وارد کردند. واقعه هایی که در آخرهای ماه نوامبر در ولایت مختار کوهستان بدخشان به وقوع پیوست، بار دیگر از آن گواهی می‌دهد که در بین جوانان ما همان هستند نفرانی که از عقل و ذکاوت خویش استفاده نمی‌کنند و وابسته به همین بود که چند پیش وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت مختار کوهستان بدخشان از حوزه انتخاباتی رقم 40 برآمد کردند و اندیشه های خود را دایر به این واقعه هایی که در مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان رخ داده بود بیان کردند. البته ایشان از یک جهت درست میگویند، زیرا اگر ما به این همه جنگ و جدال استادگاری نکنیم و پیش راه این را نگیریم، البته این خطر در بین دولت ما یعنی ملت ما زیادتر می شود. من میخواهم اینجا جنگ و بعضی گروه های افراطی هستند که در بین گروه ها در بین شهروندان ما کار میبرند با خود شخص تشبیه دهیم. مثلا فرض کردیم اگر تاجیکستان به مثل تن یک انسان باشد و قلب انسان که در تن او یک محک اساسی است، در ما تاجیکستان در مجموع بزرگی و شهامت تاجیکستان یک تا است. ما چی از بدخشان، چی از ختلان و چی از سوخت همه پیوند این یک تن هستیم. اگر قلب ما جای زخم گیرد، فرض کرده دست پیش نمی رود، پا نیز برای رفتن نیاز ندارد، البته سر ما را درد می گیرد. و امروز نظر کنیم که در بدخشان اگر این نابسامانی ها ادامه یابد، البته ما که همه جزء تاجیکستان هستیم، خطر به تمام تاجیکستان تاثیر میکند. از این رو خواهان آن هستیم که جوانان سعادتمند کشور به این همه دسیسه بازی هایی که از خارج مملکت اون اداره کرده می شود راه ندهند. آبادی و آزادی کشور را قدر کنیم. به قدر آبادی باید امروز رسیم، زیرا گفتند که تا تشنه نمانیم ندانیم که آب چیست، یعنی تا گشنه نمانیم نمیدانیم که نان چیست. به قدر این وطن باید رسید، سر راه این همه ناجوری ها را باید گرفت و در مجموع تاجیکستان ما از اتفاقی و همبستگی تمام ساکنان پیش خواهد رفت.